با شرافت استقلال دولتی و سیاست انساندوستانه و فرهنگ‌پرورانه پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای گرامی‌داشت چهره‌های ماندگار علم و ادب، خدمت‌های شایان فرزندان فرزانه توجه خاصه رعونت گردید. در ادامه تشبس‌های سازنده ماه سپتامبر سال روان 700 سالگی شاعری غزلسرای تاجیک و فارس حافظ شیرازی جشن گرفته می‌شود. به نظر محققان این تدبیر مهم امکان می‌دهد که برای شناخت خواجه حافظ روزنه‌های نوی باز گردد. برگزاری چنین یک همایش‌ها باز هم امکان می‌دهد که شناخت شعر و اندیشه حافظ از هر زاویه صورت بگیرد و امروز ادبیات‌شناسی تاجیک با تکیه بر این تشبس پیشوای معظم ملت، من فکر می‌کنم که یک روزنه‌های تازه‌ای را در شناخت و معرفت شعر حافظ باز خواهد کرد و در همین همایشی که در فرانسه برگزار شد یک شاخه بسیار مهمی پژوهش‌ها مربوط به شش مقام و حافظ بود که از سوی دانشمندان اهل موسیقی اصل‌الدین نظاموف عسکری جواب چند مقاله‌های بسیار ارزشمند هم منظور شد. من فکر می‌کنم که این بزرگ داشت این جشن با شهامت شعر و اندیشه حافظ یک مرحله تازه در شناخت دیدگاه‌ها، شناخت حیثیت هنری، شناخت بلاغت سخن حافظ است و این کار با تکیه بر اون امکانات، اون شرایطی که امروز تاجیکستان عزیز ما رو در با تشبس‌های پیشوای معظم ملت فرا گرفته است انجام خواهد شد و ما شاهدی شناختن‌های زیبا و سازنده و محققانه دانشمندان تاجیک از کلام فیض‌بخش حافظ بزرگوار خواهیم بود. آموزشی زندگی نامه شاعر بازگوی آن است که شمس‌الدین محمد حافظ شیرازی از زمره بزرگترین شاعران تاجیک و فارس در عصر 14 بوده. با گذشت 100 ساله‌ها محبت و اعتماد و احترام اشعار نوبش در دل مردم افزون می‌گردد. از اینجاست که سال 1991 با قرار یونسکو 12 اکتبر در جهان روزی یادبود حافظ شیرازی با احترام و ارزش‌گذاری به این شاعر نامور دایر می‌گردد. تا کنون در شناخت شاعر اشعار عالم شمول حافظ شیرازی محققان زیاد کارهای ماندگار انجام دادند. تجلیل با شکوه 700 سالگی حافظ شیرازی در تاجیکستان امکان می‌دهد که عالمان و محققان، ادبیات شناسان و دوستداران اشعار ناب حافظ شیرازی به ایجادیات پرقناوت شاعر بیشتر توجه نمایند و در شناخت شاعر، تفسیر و بیان اندیشه‌های حافظ شیرازی تحقیقات ارزشمند انجام دهند. حافظ مقام و جایگاه خاص در میان تاجیکان از دیرگاه تاریخ داشت و خوشبختانه اگر از نظر امروز هم توجه کنیم پژوهش شعر حافظ از آغاز قرن 20 شروع می شود در قلمرو کشوری ما. نکته ها و اشاراتی که استاد عینی در پژوهشات خود کردن و بعدا در زمان صاحب استقلال ملی یک توجه خاص به شناخت شعر حافظ آغاز شد که این هم بود در سرگه این پژوهش ها تألیف خود پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان قرار داد که در کتاب زبان ملت هستی ملت در چند نکته مهم نادرکاری های حافظ شرح و توضیح از نگاه زبان و بعدا دانشمندان تاجیک در برابر تحقیق و تصحیح و نشر دیوان حافظ اقدام کردند. 700 سال می شود که حافظ شیرازی در آسمان علم و ادب چون ستاره تابناک نورافشانی دارد. آثار ماندگار شاعر برای اهل بشر خدمت می کند که این باعث افتخار ملت تاجیک است. تجلیل 700 سالگی حافظ شیرازی در تاجیکستان صاحب استقلال امکان می دهد که پهلوهای تاکنون از نظر تحقیق درمانده آثار و روزگار حافظ شیرازی به عالمیان به طور شایسته معرفی کرده شود. گزارش صوبیدین شعبدین، غالب عبدالغفارов، شاعر مبین‌زاده برای برنامه اطلاعاتی اخبار.